مسئله 295. توی این مسئله میگه که یک ورق سوراخدار و پله‌دار داریم همزمان که میگه که میتونیم این سوراخ‌هایی که اینجا بزنیم قطر سوراخ از 1/2 تا 1/4 متغیر باشه و از 1/2 تا 1.1 متغیر باشه با استپ‌های 1/4 اینچی و اگر تنش تحملی توی این جسم 21000 PSI باشه بیاید و دو تا چیز رو حساب کنید. یکی این که ماکسیموم پی که میتونیم وارد کنیم چقدر هست و یکی هم حد اکثر قطری که میتونم اینجا بزنم که نیرویی که قابل تحمل میشه برای ورق تقریبا نزدیک نیروی این قسمت باشه که تنش ها توی این دوتا قسمت پله دار و قسمت سوراخدار برابر باشه. این قطرها رو هم حد اکثرش رو پیدا بکنیم. خب اول میرم قسمت ب مسئله رو حل میکنم، یعنی میخوام برم سراغ نیرو. خب نیرو، حد اکثر نیرو چقدر میتونه باشه؟ ببینید من میگم که اگر این نیرو رو بخوام تنشی که توی این پله ایجاد میشه به خاطر این نیرو رو حساب کنم، می نویسم سیگما برابر با پی به آ منتهاش بایستی ضرب در کای تی هم بشود. پس نیرو چجوری حساب میشه؟ میشه سیگمای ضرب در آ تقسیم بر کای تی. خب پس من الان لازم دارم که بیام کای تی رو حساب کنم. پس کای تی رو برای این مقطع میرم حساب کنم. کای تی رو که میخوایم حساب کنیم برای این مقطع میگه که اول باید آر به دی رو حساب کنی، شعاع راکورد به ضخامت قسمت کوچکتر به عرض قسمت کوچکتر و ضمناً دی به دی رو هم حساب کنی. دی به دی هم میشه ضخامت بزرگ به ضخامت یا عرض بزرگ به عرض کوچک. خب پس من این دوتا رو اول حساب کنم. اینجا نسبت آر به دی میشود، آر شعاع راکورد رو داریم 3/8، پس میذارم 3/8 به دی میشه 3.1/8. 3.1/8 میشود 25/8. پس تقسیم بر 25/8. خب این 8 ساده میشه، 3/25 میشه 12 صد. این نسبت آر به دی. نسبت دی به دی رو حساب کنیم. دی کوچیک به دی بزرگ. دی کوچیک به دی بزرگ رو بایستی حساب کنیم. درسته؟ آره نه، دی بزرگ به دی کوچیک رو بایستی حساب کنیم. خب دی بزرگ به دی کوچک رو بایستی حساب کنیم. این رو پاک کنم. نسبت دی بزرگ به دی کوچک. خب دی بزرگ چقدر هست؟ دی بزرگ این اندازه 4.11 4.11 می شود 4 تا 16 تا 64 با 11 میشه 75. میشه 75/16. پس قطر عرض بزرگمون 75/16، عرض کوچکمون هم 25/8. پس تقسیم بر 25/8. این 8 با این 16 ساده میشه 2. 25 و 75 هم میشه 3، میشه 1.5. پس نسبت دی به دی 1.5 و آر به دی 12 صدم به ما کای تی رو میده. خب میام توی نمودار نسبت آر به دی 12 صدم بوده، 12 صدم بوده. نسبت دی به دی 1.5 هم مال نمودار دومی هست، یعنی همچین نقطه‌ای تقریبا میشه 2.1. پس کای تیمون میشود 2.1. اینجا میذارم کای تی برابر با 2.1. خب حالا میتونم از این رابطه پی مجاز رو پیدا کنم. پی میشود سیگما که هست 21000 ضرب در مساحت. خب مساحت قسمت کوچکتر رو بایستی بذارم، میشه 25/8 ارزش 25/8 ضرب در ضخامت رو داریم نیم اینچ، پس ضرب در 1/2. یک کای تی رو هم تو مخرج دارم که هست 2.1. پی مجاز رو اگر حساب کنیم مقدارش میشه 15625 پوند. پس قسمت بی مسئله مقدار پی مجاز شد 15625 پوند. حالا بریم سراغ قسمت اول مسئله. قسمت اول مسئله میگه قطرها رو عوض کنید ببینیم کجا نیرو تقریبا اندازه مجازش، اندازه با عوض کردن قطرها نیرویی که میتونیم وارد کنیم تقریبا اندازه جایی میشه که فیلت قرار داره. خب برای این منظور میام و قطرهای مختلف رو چک میکنم
به چه شکلی؟ مثلا میام یه ستون میکشم، میگم که ببینید ما تیکه به تیکه میریم جلو. یعنی مثلا میگیم که خب قطرها رو فرض کنیم، قطرها قرار شد از 1/2 تا 1 و 1/2 با نسبت‌های 1/4 تغییر کنیم. پس میتونم بگم قطر رو میگیرم 1/2، بعد 1/4 بهش اضافه میکنم، میشه 1 و 1/4، میشه 3/4. 1/2 به اضافه 1/2 به اضافه 1/4 که میشود 3/4. پس قطر 3/4 رو هم بایستی در نظر بگیرم. بعد دوباره 1/4 بهش اضافه میکنم، میشه 1. دوباره 1/4 بهش اضافه میکنم، میشه 5/4. و آخریش هم میشود 6/4 یا 1.5. 1 و 1/2 به اصطلاح 6/4. پس برای همه اینها میتونم بیام چک بکنم ببینم نیروی مجاز چقدر میشه. خب این یه عبارت. اگر ما قطر رو داشته باشیم، چون میخوایم از این رابطه بیایم و نیروی مجاز رو حساب بکنیم، من نیاز دارم مساحت رو هم پیدا کنم، کای تی رو هم پیدا کنم. خب مساحت چجوری حساب میشه؟ مساحت رو میتونم اینجوری بنویسم، بگم مساحت آ به این شکل حساب میشه عرض ورق که هست 75/16 منهای قطر سوراخ، پس میشه 75/16 منهای قطر سوراخ ضرب در ضخامت ورقم که 1/2 بوده ضرب در 1/2. پس میتونم آهای مختلف رو اینجا، مساحت‌های مختلف رو اینجا حساب کنم. خب من اگه بخوام از این رابطه استفاده کنم، کای تی ها رو هم باید حساب کنم. پس میام کای تی رو هم در نظر میگیرم. برای حساب کردن کای تی ما نیاز داریم که نسبت 2R/D، یعنی نسبت قطر سوراخ به عرض ورق رو هم بسنجیم. خب پس میتونم اینجا بنویسم قطر سوراخ که خب D هست، عرض ورق رو داشتیم 75/16 عرض ورق هست. پس میذارم D تقسیم بر 75/16. 16 هم میاد توی صورت. پس این عبارت رو اگر حساب بکنم، میتونم برم کای تی رو از نمودار بخونم و بعدش بیام از رابطه پی برابر با سیگمای ضرب در آ تقسیم بر کای تی مقدار پی که ورق، این رابطه رو هم اینجا داشتیم دیگه، مقدار پی که ورق میتونه تحمل کنه در قسمت سوراخ رو حساب کنم. خب میام قسمت به قسمت این رو حساب میکنم. اگر دی رو بگیرم 1/2، یعنی قطر سوراخ 1/2 باشه، مساحت رو اگر، یعنی جای این دی اگر بذاریم 1/2، مساحت میشود 2.094. اگر قطر رو بذارم 3/4، مساحت میشود 1.969. اگر دی رو بذاریم 1، مساحت میشه 1.844. دی رو بذاریم 5/4، مساحت میشه 1.719. خب حالا بیایم این عبارت رو حساب کنیم. 16 دی تقسیم بر 75. این عبارتی که برای محاسبه این عبارت در از کای تیه. خب 16 دی تقسیم بر 75، اگر دی رو بذاریم 1/2، این عبارت میشود تقریبا 11 صدم. اگر دی رو بذاریم 3/4، این عبارت تقریبا میشه -16 صدم. اگر دی رو بذاریم 1، این عبارت میشه -213. و اگر بذاریم 5/4، این عبارت میشه -267. خب حالا میام با استفاده از این عبارت دی به دی که دقیقا نسبت 2R/D هست، میام و تمرکز تنش ها رو میخونم. خب اگر که من خط بکشم، اگر که ما دی به دی رو بگیریم 11 صدم، اگر با 11 صدم بریم داخل نمودار، 11 صدم میشه یک مقداری از این 1/10 سمت راست، میشه تقریبا یه همچین جایی و برخوردش با نمودار میشه تقریبا کای تی رو میتونیم بخونیم 2.7. پس من کای تی رو اینجا میخونم 2.7. اگر با 16 صدم بیام تو نمودار، 16 صدم یه خورده از 15 صدم بیشتره، میشه تقریبا یه همچین جایی و یه مقدار از 2.6 پایین تره، من میگیرم 2.58. اگر با 1 بیایم تو، اگر با
213 بیایم داخل نمودار، 213 یعنی یک مقداری از 2 سمت راست باشه، در اصل یه مقداری از 2 بریم به سمت راست، میشه تقریبا میتونیم بخونیمش تقریبا 2.45 مثلا، یه مقدار بیشتر از 2.14، 2.45. و اگر با 2 ممیز و ما با ممیز 267 بیایم، 267 یعنی از 25 ذره جلوتر، تقریبا میخوریم به 2.14. پس این رو هم کایتیش میشود 2.14. خب حالا میتونیم توی عبارت پی جایگذاری کنیم، همه ترم ها رو داریم. پی برای حالت اول که قطر 1/2 باشه میشه 16286. خب ببینید الان 16286 میتونه وارد بشه به ورق در صورتی که با استفاده از در صورتی که توی قسمت پله تنش 15625 بود. خب این الان خیلی عددش زیاده. بریم سراغ قطر بعدی. اگه قطر بعدی رو پی رو حساب کنیم میشه 16028 PSI. خب همچنان از این پله بزرگتره. قطر بعدی رو حساب کنیم، پی بعدی رو حساب کنیم، پی بعدی میشه 15805 توی این عبارت اگر جایگذاری بکنید. در ضمن سیگما هم 21000 هست دیگه، توی صورت سوال گفته بود. خب اگر با 2.14 حساب کنیم میشه 15041، یعنی دیگه از این عدد کمتر. یعنی ما ماکسیموم قطری که میتونیم بزنیم اینجا هست بین این دوتا که عددش با عدد پله یکی بشه. یه قطر دیگه هم داشتیم، قطر 6/4، 1.5 به اصطلاح ماکسیموم قطری که میتونستیم بزنیم، ولی اون رو دیگه حساب نکردیم چون جواب ما میفته بین این دوتا قطری که اینجا به دست آوردیم. پس این قسمت الف و قسمت ب مسئله که در از تمرکز تنش رو هم توی مسئلهمون لحاظ کردیم.